ببین این بار با چه کیفی اومدم. سلام، روزتون بخیر. امیدوارم که روز خیلی خوبی شروع کرده باشین. من که عالی حالم با این کیف جذابی که تونستم خلق کنم و اینکه کلنم خیلی کیف خوش مصرفیه و کمتر از 100 گرم، یعنی بالا ترازو گذاشتم حدود 80 گرم فقط بهم نشون داد. این ویدیوم قرار مرحله به مرحله بهت بگم که چطور باید گلا رو وصل کنی، از گل اول تا گلای آخر. چیدمان رو واسط کامل توضیح دادم، نشون دادم و دیگه به راحتی میتونی از پسش بر بیای. اینو ببافی مطمئنم که از پس این کیف هم به راحتی برمیای، اصلا نگرانش نباش. فقط حواست باشه سعی کن برای اینکه کارت شیک تر بشه از متریال چرم استفاده کن، از چوب استفاده کن، کارت خیلی جذاب‌تر، دلنشین تر میشه. امیدوارم که این ویدیو هم مورد استقبالتون باشه و من همچنان حمایتتون رو ببینم، لایکتون و کامنتتون رو خیلی خوشحالم میکنه و اینکه بریم با هم دیگه این ویدیو رو ببینیم. امیدوارم که براتون کاربردی باشه و ببینین چقدر دلبری میکنه، چقدر قشنگه. خب بریم آموزشش رو ببینیم با هم. برای این کیف من از قلاب شماره 3.5 دارم استفاده میکنم و نخ رافیه تابیده شده. حالا مقدار وزنی که برای این کیف استفاده شده رو انتهای باف متوجه میشم و سعی میکنم که به شما بگم که چه مقدار نخ احتیاجه. قیچی و سوزنم مثل دفعات قبل نیازه و اما برای این کیف من 2 حلقه چوبی استفاده کردم که حالا شما میتونید اصلا حلقه نذارین یا از فلزی استفاده کنین، کاملا سلیقه‌ایه. و استفاده از مگنت یا زیپ و اینام که کاملا سلیقه‌ایه. و اینکه من آسترم واسه این کار دوباره از جین دارم استفاده میکنم و رنگ تیره. خب بریم که با هم دیگه چیدمان این گل رو ببینیم. و برای کسایی که این ویدیو رو اولین بار دارن نگاه میکنن از مجموعه گلبهار، من موتیف گل رو دوباره توضیح میدم و اینکه چیدمانش اصل کار ماست. کافیه این نخ رو هم بذارم یا همون حلقه جادویی رو بسازم باهاش. 1 حلقه بگیرم، 3 زنجیره ببافم. بچه ها ببینید زنجیره ها رو من خیلی کیپ نمی کنم و آزاده توی دستم. خب این از این. 1 حلقه روی قلاب میندازم. این 2 نخی که روی همدیگه هستن رو در نظر میگیرم. ببینید به این شکل تا نیمه میبافم، نگه میدارم. 1 حلقه دوباره روی قلاب و این کار باید 3 بار تکرار بشه. شد 2 بار و حالا میشه 3مین بار. حالا 1 2 3 4 تا حلقه روی قلاب دارم و الان باید این حلقه رو از تمام حلقه ها رد کنم. 1 زنجیره قفل میزنم به این شکل و با بافتن 3 زنجیره دیگه 1 2 3 میارم به داخل حلقه. دوباره پای کوتاه میزنم. دیدین؟ به این شکل. این کار باید 5 تا بشه. 1 بار زدم 4 تا گلبرگ دیگه میبافم و و گلم تموم میشه. نگاه کنین 3 تا و دوباره همین کار رو باید تکرار کنم. به همین شکل. فقط باید اینو ادامه بدم.
وقتی که آخرین گلبرگ رو هم بافتم، 3 تا زنجیره رو که بافتم، زنجیره آخر رو نگه میدارم. خب یعنی میبندم، این قسمت رو قیچی میزنم، تمام. خب این نخ رو آروم میکشم، کمی کار جمع‌تر بشه، کیپ‌تر بشه. ببینین این میاد داخل گل به این شکل و این حلقه، این نخ که برای حلقه جادویی بود، به این شکل جمع میشه. خب حالا این دوتا رو این پشت گره میزنم و با سوزن شروع میکنم به مخفی کردن نخ. به این شکل نخ رو مخفی میکنم و کمی کار رو سفت‌تر میکنم. حالا بعد این قسمت شما باید یه گل دیگه ببافیم. گل بعدی هم که میخوایم ببافیم دوباره 5 تا گلبرگ میخوایم داشته باشه. بچه دقت کنید، اول باید این نخ پنهون بشه کامل، بعد گلبرگا به هم دیگه وصل بشن. بچه ببینین من گل دوم رو تا گلبرگ 4 بافتم و قسمت قفل رو انجام ندادم، نگه داشتم. خب این گل کامل شده، این قسمت روی کاره و این قسمت پشت کار. پشت کار حالت مچاله شده داره و تمیز نیستش. این قسمت میشه روی کار، با روی کار داریم. ببینین قسمت یه سره کردنش رو انجام میدم و حالا باید اتصال رو ببافیم. ببینین گلبرگ 4 رو باید به یکی از گلبرگ های گل قبلیمون وصل کنیم. ببینین به این شکل. الان من این چی رو به یکی از این دونه ها باید وصل کنم. قسمت بالای گل رو پیدا میکنم، یه نخ گرفتم به این شکل. دوباره ببینین اینو تو روی قلاب دارم، سر قلاب میره، یه نخ میگیرم و همین رو ازش میارم بیرون، از این حلقه روی قلابم هم میارمش بیرون. حالا باید 3 تا زنجیره بزنم. بچه دستتون رو آزاد بگیرین، دستتون رو شل بگیرین که گلبرگا خودشون خوشگل‌تر نشون بدن. خب اینم از پایه. گلبرگ بعدی رو باید نصف ببافم، ذره کوچیک‌ترش کنم. خب این گلبرگم تا نیمه بافته شد، حالا باید وصل بشه. به این گلبرگ وصل شد، حالا باید به این گلبرگ وصل شه. ببین دو به دو کنار هم دیگه. این کنار هم دیگه وصل میکنم، این نخ میاد بیرون و به این شکل. حالا تمام. دیدین 1 2 3 4 زدم. میچینمش و حالا باید گل رو مرتبش کنم. خب این از این حلقه گل ردش میکنم
ببینید به این شکل 2 تا گل به هم دیگه وصل شد. خب پشت کار گره میخوره و تمام. ببینیم برای گل سوم من تا گلبرگ 3 رو نیمه میبافم و شروع میکنم به وصل کردن. بعد به این نقطه و این نقطه گلبرگ من وصل بشه. ببینیم الان این حلقه این قسمت خب یک دو سه. حالا این باید به این نقطه وصل بشه. نگاه کنید همین نخ رو از همه حلقه ها رد میکنم و قفلش میکنم. خب دوباره تا اینجا 2 تا وصل شد. یکی دیگه هم باید به این نقطه وصل بشه. به این شکل خب حالا باید با دست اینو مرتبش کنم. پنج تا گلبرگ دیگه این گل بافتم و حالا باید مرتب بشه. خب ببینین تا اینجا به این شکل در اومد. حالا گل بعدی رو هم ببافیم و ببینیم که باید به کدوم قسمت وصلش کنیم. بچه ببینین گلبرگ 4 رو میخوام 4 تا گلبرگ واسش ببافم. 2 تا گلبرگ اول رو میبافم، 2 تا گلبرگ بعدی رو به این نقطه میخوام وصل کنم، به این 2 تا نقطه. خب بچه ببینین من 2 تا گلبرگ کامل بافتم، یک گلبرگ نیمه است و الان میخوام به این 2 تا قسمت گلم وصل کنم. این کیف رو من تصمیم گرفتم جز به جز دیگه بهتون نشون بدم و برای کیفی که قبل آموزش دادم دیگه واسهتون کامل روشن شده باشه، واسه بچه‌هایی که میگفتن مبتدی هستن و زیاد نتونستن سر در بیارن. حالا امیدوارم که این سری جا بیفته. خب گل بعدی رو هم باید ببافم، این قسمت بس کنم.
خب ببینید گلبرگ چهارم هم به این نقطه بس میشه. سه تا زنجیرش رو بزنم و تمام. ببینیم برای این قسمت من 4 تا گلبرگ در نظر گرفتم. یه ذره کوچیک‌تر میکنم. این مرکز. خب بچه ببینید حالا یه 5 گلبرگ باید اینجا وصل کنم. 5 گلبرگ چجوریه؟ یک گلبرگ کامل میبافم، گلبرگ 2 3 4 5 تمام، همون روند بسته میشه. این قسمت هم یه 5 گلبرگ میبافم، یکی رو کامل میبافم، گلبرگ دوم، گلبرگ سوم، گلبرگ چهارم و گلبرگ پنجم. این قسمت تازه میشه قسمت پایینی کیف. میبافم بهتون نشون میدم. اولین 5 تایی رو من دارم وصل میکنم. ببین این قسمت 4 تایی وصل کرده بودیم، این آخرین گلبرگ 5 تاییه و حالا دیگه تموم. خب این گلبرگ رو هم بچینم، مرتبش میکنم. نخ بیاد مرکز، کوچکتر میشه و گره. تمام. خب این گلبرگ پنجمی هم این سم بافته شد. این بود گل 4 تایی. یه 5 تایی این سمت خورد، یه 5 تایی هم الان باید این سمت بخوره. خب دقت کردین 1 2 3 4 این گل 4 تایی این سمتش دوباره 1 2 3 4 دقیقاً قرینه هم دیگه. یک گل 5 گلبرگ هم این قسمت من وصل میکنم. خب بچه نگاه کنین، این 4 تایی رو بافته بودیم در نظر بگیرین. این قسمتش رو با هم دیدیم، این قسمت هم خودم اضافه کردم و الان یه همچین اسکلتی داریم. ببین این قسمت میشه کفی کار و این قسمت میشه پهلو بدنه کار. خب الان یه دونه دیگه 4 تایی میخوام اینجا وصل کنم. پس یه 4 گلبرگ من الان اینجا وصل میکنم که 2 گلبرگش رو کامل میبافم، یک گلبرگ و گلبرگ سوم، گلبرگ چهارم رو به این 2 تا نقطه وصلش میکنم. این میشه کفی کیف من و این قسمت میشه پهلو و کناره کیف من. اول قسمت قالب یه سمت رو درست میکنم، عین همین رو برای یه سمت دیگه آماده میکنم، کفی ها رو با هم دیگه وصل میکنم و قالب کیف تقریبا آماده میشه. بعد میریم سراغ قسمت بدنه کیفمون و دیگه تموم میشه. خب گلبرگ 4می بافته شد و چیدم نخش رو. حالا 2 تا 4 تایی زیر کارمون داریم. نگاه کنین 1 4 تایی 1 4 تایی کف کار و این قسمت بدنم به این شکله. خب این قسمت رو من بافتم. این گل 4 گلبرگ این سمت و این سمتشم که وصل کردم. حالا یه نمونه عین همین دوباره میبافم که بشه واسه این قسمت کیفم. خب الان قبل از اینکه گل 4 گلبرگ رو بیام بهش وصل کنم گفتم که بیام براتون توضیح بدم که وقتی میخواین این گل 4 گلبرگ رو وصل کنین دیگه بعد زمانیه که این پهلوی کیف و این قسمت یعنی سمت چپ و راست رو باید به هم دیگه وصل کنیم. گل 4 گلبرگمون یه گلبرگش به این نقطه اتصال پیدا میکنه، یکیش اتصال بین این نقطه و این نقطه است، یکی دیگه هم به این نقطه و
گلبرگ آخرش هم به این نقطه است. خب بعد چیکار کنیم؟ همون شروع کار من گلبرگ رو نیمه میبافم و گلبرگ کاملی ندارم. خب این شروع کار رو میام الان به این نقطه وصل میکنم. خب وصل شد. صد زنجیرش رو هم میبافم و حالا گلبرگ دوم. خب نگاه کنین وصلش رو. خیلی نمیخوام این قسمت یه قور بشه، پس میام فقط از یه دونه از این لوپا رد میکنم و این نقطه رو هم از این قسمت میگیرم. نگاه کنین، یه نقطه از این رد کردم، یه نقطه از این رد کردم و الان چون این گلبرگ و این گلبرگ که از قبل به هم وصل بودن، الان با یه دونه نخ گرفتن و از اینا عبور دادن این قسمت کیف هم به هم دیگه وصل شد. خب حالا گلبرگ بعدی. یک، دو، سه، این نیمه. خب بعدی باید بیاد به این نقطه. نگاه کنید دقیقا همین گلبرگ که این قسمت وصل شد، این گلبرگ هم باید به این قسمت وصل بشه. میام چیکار میکنم؟ به یکی از این لوپا، نخ باید این سمت باشه، از این سمت و از این سمت و این سمت میگیرم و یه دونه نخ رو از همشون رد میکنم. دو، سه. خب این از این. گلبرگ بعدی هم ببینید خب ببینین این گلبرگ هم به این نقطه وصل میشه. خب به این شکل. دونه آخرشم میگیرم و حالا باید بچینم. خب این نقطه که میره مرکز مثل قبل خب بچه نگاه کنین، هر کاری که برای این قسمت انجام دادیم برای این قسمت هم دقیقاً الان یک گل 4 گلبرگ برای این نقطه هم انجام بدیم. اتصالش 1، 2، این دو بله 1، 2، 3، 4. خب فقط حواستون باشه این دوتا باید به هم دیگه وصل بشن به این شکل. خب اینم ببافم. حالا اسکلت قسمت کفی و گوشه های کیفمون یه همچین چیزی باید باشه. ببینین این 4 گلبرگ، 2 تام اینجاست، 2 تام این قسمت، بقیه 5 گلبرگن طبق همون چیزی که دیده بودین. خب این شد تا اینجا. حالا بریم برای وصل شکوفه های دیگه. من میبافم و بهتون دونه دونه میگم که کدوم نقطه باید وصل بشن. خب تا اینجا من 3 تا گل 5 گلبرگ بافتم که به این نقطه و این نقطه وصل کردم. اولی رو
دومی رو از این گلبرگ و این گلبرگ و این گلبرگ وصل کردم و گلش سومی هم گلبرگایی که میبینین. همین کار رو برای این قسمت باید مجدد تکرار کنم. این نقطه‌ای که میبینین دونه دونه باید وصل بشن. قد پایه های این گلبرگ رو من کوتاه‌تر در نظر میگیرم که این قسمت کار حالت گره ایجاد نشه. قد پایه هاتون رو این نقطه کوچیک‌تر در نظر بگیرین که گلبرگتون کوچیک‌تر باشه. خب این از این قسمت رو هم ببافم و بریم برای یک دور دیگه شکوفه بافتن. خب دختران، من این قسمت رو کامل کردم و الان باید مرحله بعد شکوفای ردیف بعدی رو ببافم و دیگه یواش یواش کیفمون کامل بشه. یه تفاوت سایز با هم ببینیم. این کیفیه که تو آموزش قبلی با هم دیگه بافتش رو دیده بودیم. ببینین از لحاظ کفی، از لحاظ پهنای کار، همطور که میبینین خیلی بزرگتره و اینم میبینین دیگه. این الان پهنای کارمونه و اینم قد کیفمونه. پس این تفاوت مدل شکوفه ها به خاطر اینه که من این تفاوت سایز رو بتونم ایجاد کنم. اگه این ویدیو رو میخوایم ببینین به این لینک سر بزنین و میتونه از اینجا ویدیوی این کیفمونم ببینین و اینکه حالا با هم دیگه بریم ادامه بافت رو ببینیم. بعد شکوفه ها رو به چه صورتی بچینیم. بچه ها ببینین 2 تا گل 5 گلبرگ اولی رو به این نقطه و این نقطه اتصال دادم. گل سومم به این قسمت که میبینین اتصال دادم. الان میخوام یک گل 6 گلبرگ ببافم این قسمت که باف خودشو کمی این شکلی جمع کنه، حالت قوس پیدا نکنه کیفم. این 6 گلبرگ باعث میشه گلبرگا خودشونو جمع تر کنن این قسمت. پس اینجا یه دونه گل 6 گلبرگ میبافم، یک اتصال اینجا اینجا اینجا، همونطور که میبینین 1 2 3 4 5. یه شیشمی هم که به گلبرگ 5 گلبرگی این قسمت، پس همین که اینجاست یه دونه اینجا باید بافته بشه و یکی دیگه هم این قسمت. پس این ردیف 2 تا 5 گلبرگ این سم داره، یه دونه 6 تا اینجا، 2 تا این سم. همین دوباره برای این قسمت باید تکرار بشه. خب بقیه گلها رو هم به همون ترتیبی که بهتون گفته بودم بافتم، نخهای اضافه شو چیدم و حالا با دست دارم اینا رو مرتب میکنم که دیگه الان نوبت کارهای پایانیه و شما میتونین به هر صورتی که دوست دارین کیفتون رو الان دیزاین کنین. من حالا توی معرفی اولش گفته بودم که 2 تا مگنت، یه دونه مگنت داشته باشین که این به این شکله. خب شما میتونین یه سمتش رو به این قسمت بدوزین، یه سمت دیگه به این قسمت و اینجوری از کیف استفاده کنین. خب بعد حالا سلیقه دیگه میخواین آستر هم بزنین، من توی همون ویدیوی کیف براتون نحوه آستر زدن رو هم مفصل توضیح داده بودم دیگه. توی این ویدیو ادامهشو نمیارم. و اینکه حالا این قسمت هم من این حلقه ها رو با همون دوخت باید بدوزم به این قسمت های کار تا بهش بند رو اضافه کنیم. بچه حالا من میخوام از این چیزی که قفلی که داشتم از قبل میخوام استفاده کنم. ببینین چقدر تو ظاهر کیف تفاوت ایجاد میکنه. نگاه کنین اصلا ظاهر کیف خیلی تغییر میکنه، اصلا یک حالت دیگه میگیره به خودش. بعد حالا شما میتونید یا از بندهای بافت استفاده کنین یا از بندهای آماده توی بازار میتونید استفاده کنین. به این شکل کارتون خیلی حرفه‌ای تر میشه. اگه از بندهای چرم استفاده کنین یا بندهای زنجیری هم قابل استفاده است واسه این مدل کیفا. حالا اگه خواستین برای زنجیر استفاده کنین به حلقش دقت کنین، شاید نیاز باشه که از همچین حلقه‌ای استفاده کنیم برای این زنجیرا. خب
اینا خرج کارهایی هستش که شما میتونین کیفتون رو به شکل خیلی متنوع و منحصر به فردی دیزاین کنین و لذت ببرین. خب من تمام اتصالاتی که میخواستم رو به کیفم وصل کردم و حالا میتونین شما نگاه کنین ببینین این قسمت مگنتش به این قسمت وصل شد، قسمت بندش به این قسمت دوخت شد. بچه سعی کنین واقعا دوختا رو تمیز بزنین، اضافه نخ‌ها رو لابلای گل‌ها پنهون کنین. حالا دوست دارین آستر بزنین، دوست دارین هم میتونین نزنین، کاملا سلیقه‌ایه. 2 تا گل 5 گلبرگ که اینجا زده بودم، 6 گلبرگ رو اینجا زدم، 2 تا 5 تایی هم اینجا. عین همین قرینه این قسمت تکرار شد. حالا گفتم مجدد توضیح بدم، شاید واضح نباشه توی ویدیو. ببینین 2 تا 5 2 تا 5 6 6 2 تا 5 2 تا 5. خب این حلقه دقیقاً توی فاصله بین 2 تا 5 تایی وصل شد با یه دوخت خیلی منظم و تمیز. من اومدم این دوخت رو انجام دادم. بعد این حلقه هم که دیگه اتصالات کیفه که حالا از قبل داشتم و واسه این کیف استفاده کردم. به همین سادگی کیف خیلی جذاب و شیک در نهایت داریم. خیلی خوشحالم که تا اینجا همراه هم بودین. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدید و حتما نظرات و پیشنهاداتون رو با من در میون بذارید. من سعی میکنم که توی ویدیوها حتما مد نظر داشته باشم. خیلی خوشحالم تا اینجا همراه بودید. تا ویدیو بعدی و ایده بعدی، خدا نگهدارتون.